از دل این لحظه خاموش، من کیارش هستم. شما رو به دنیای تازه‌ای از روایت در کیامدیا دعوت میکنم. ژاپن در شرق آسیا، جایی میان اقیانوس، مه، آتشفشان و شهرهایی که شبهاشون شبیه آینده به نظر میرسه، کشوری قرار داره که قرنها جهان رو هم جذب کرده هم گیج. ژاپن فقط یک قدرت اقتصادی یا تکنولوژیک نیست، دنیاییه که انگار همزمان در چند زمان مختلف زندگی میکنه. اگه بخوایم روح واقعی ژاپن رو در یک تصویر خلاصه کنیم، شاید باید نیمه شب در خیابون‌های نئون‌زده توکیو قدم بزنیم. جایی که آسمون خراش‌ها، تابلوهای دیجیتال، قطارهای سریع السیر آینده رو فریاد میزنند. اما چند کوچه اون طرفتر، معبدی چند صد ساله در سکوت ایستاده و بوی چوب و بارون و بخور در هوا پخش شده. ژاپن کشوریه که مدرنیته رو بلعید، اما گذشتش رو نابود نکرد. در ظاهر همه چیز دقیق، منظم و کنترل شده به نظر میرسه. قطارها با اختلاف چند ثانیه حرکت میکنن، خیابونها تمیزند، آدمها آروم حرف میزنن و شهرها با ریتمی تقریبا ماشینی نفس میکشن. اما پشت این نظم جامعه‌ای وجود داره که فشار، تنهایی و سکوت بخش مهمی از زندگی روزمره اونا شده. شخصیت ژاپن بیشتر از هر چیز بر پایه کنترل ساخته شده. کنترل احساسات، رفتار، جامعه و حتی آشوب طبیعت. شاید چون در این کشور قرنها میان زلزله، سونامی، جنگ و فروپاشی زندگی شده، در ژاپن انسانها همیشه فهمیدن که جهان میتونه در چند ثانیه همه چیز رو ازشون بگیره. برای همین نظم در این کشور فقط یک ویژگی فرهنگی نیست، نوعی مکانیزم بقاه. اما ژاپن فقط سرزمین سکوت و انضباط نیست. در دل همین جامعه جهانی از تضادها وجود داره. کشوری که هم سامورایی ها رو به تاریخ داده، هم انیمه و هم ربات های انسان نما رو. هم مراسم سنتی چای رو حفظ کرده و هم یکی از پیشرفته ترین صنایع تکنولوژی جهان رو ساخته. بعد از شکست ویرانکننده در جنگ جهانی دوم، خیلی‌ها تصور می‌کردند ژاپن برای دهه‌ها نابود خواهد شد. اما کشور در چند دهه خودش رو دوباره ساخت و تبدیل به یکی از بزرگترین اقتصادهای جهان شد. چیزی که بعدها به معجزه اقتصادی ژاپن معروف شد. برندهایی مثل سونی، تویوتا فقط شرکت نیستند، بخشی از تصویری هستند که ژاپن از خودش به جهان صادر کرده. اما این موفقیت عظیم در زیرش جامعه‌ای قرار داره که با بحران‌های عمیق هم روبروه. پیری جمعیت، فشار کاری، تنهایی، کاهش شدید نرخ تولد و نسلی که آروم آروم درباره معنای زندگی مدرن داره سوال براش پیش میاد. در ژاپن سکوت فقط آرامش نیست، گاهی خستگیه و شاید همین تضادها کشور رو تا این حد سینمایی کرده. ژاپن میتونه همزمان آرامترین باغ‌های جهان رو داشته باشه و شلوغ‌ترین ایستگاه‌های قطار رو. هم معابد هزار ساله و هم شهرهایی که انگار از آینده اومدن. شاید مهمترین ویژگی ژاپن همین باشه. کشوری که همیشه میون سنت و آینده معلق مونده. نه کاملا غربی شد، نه کاملا در گذشته موند. و نه هیچ وقت اجازه داد جهان کاملا اون رو شبیه خودش کنه. و همین هویت پیچیده بدون فهم جغرافیایی خاص و انزوای تاریخی ژاپن کامل درک نمیشه. سرزمینی جزیره‌ای که قرنها از جهان فاصله گرفت و بعدتر جهان رو تغییر داد. ژاپن کشوریه که جغرافیا شخصیتش رو ساخته. نه در دل یک قاره، بلکه روی زنجیره‌ای از جزیره‌ها شکل گرفته. سرزمینی که همیشه میون زیبایی طبیعت و تهدید دائمی طبیعت زندگی کرده. اگه از آسمان به ژاپن نگاه کنی، کشوری بیشتر شبیه نوار باریکی از خشکی در دل اقیانوس آرام به نظر میرسه. مجموعه‌ای از بیش از 6800 جزیره که 4 جزیره اصلی ستون‌های اصلی اونو ساختن. هونشو، هوکایدو، کیوشو و شیکوکو
4 جزیره اصلی ستونی ژاپن هستند. همین جزیره‌ای بودن قرنها ژاپن را از جهان جدا کرده. در حالی که امپراتوری‌ها در آسیا و اروپا سقوط می‌کردند یا گسترش پیدا می‌کردند، ژاپن تونست برای مدت‌های طولانی فرهنگ، زبان و ساختار اجتماعی خودش رو بدون دخالت مستقیم خارجی حفظ کنه. اما این انزوا بهایی هم داشت. ژاپن تقریباً هیچ وقت از تهدید طبیعت در امان نبود. زلزله، سونامی، آتشفشان و طوفان بخشی از زندگی روزمره این کشور هستند. ژاپن روی یکی از فعالترین کمربندهای زلزله جهان قرار داره، جایی که صفحات زمین دائم به هم فشار میارن. برای همین مردم این کشور قرنها یاد گرفتن با این حقیقت زندگی کنن که ممکنه همه چیز در چند ثانیه فرو بریزه. همین ترس دائمی از طبیعت بخشی از روحیه نظم و آمادگی ژاپنی‌ها رو ساخته. وقتی در خیابون‌ها راه میری، به خصوص در توکیو، پشت برج‌ها و تکنولوژی پیشرفته، همیشه این حقیقت پنهان وجود داره که شهر روی زمینی لرزان ساخته شده. اما جغرافیای ژاپن فقط خشن هم نیست، به شدت هم زیباه. حدود 70% کشور رو کوهستان پوشونده و همین باعث شده شهرها اغلب در نوارهای باریک ساحلی شکل بگیرن. برای همین تراکم جمعیتی در بعضی مناطق کشور بیش از حد بالاست و شهرها حالتی فشرده و عمودی پیدا کردن. در مرکز این جغرافیا کوه فوجی ایستاده، آتشفشانی که فقط یک کوه نیست، بخشی از هویت احساسی و فرهنگی ژاپنه. فوجی قرنها در نقاشی‌ها، شعرها و باورهای مردم حضور داشته، نمادی از زیبایی، سکوت و رابطه انسانی ژاپن با طبیعت. فصلها هم در ژاپن اهمیت عجیبی دارند. شکوفه‌های گیلاس فقط یک اتفاق طبیعی نیستند، بخشی از فلسفه زندگی ژاپنی هستند. وقتی در بهار درختها برای چند روز شکوفه میدن، بعد گلها فرو میریزند، مردم نوعی یادآوری از کوتاه بودن زیبایی و زندگی رو در این اتفاق میبینن. این نگاه عمیقاً وارد هنر، ادبیات و حتی روحیه مردم شده. از نظر استراتژیک، موقعیت ژاپن همیشه حساس بوده. کشور در شرق چین، کره و روسیه قرار گرفته و همین باعث شده قرنها میان انزوا و ترس از حمله خارجی زندگی کنه. بعدتر همین موقعیت ژاپن رو وارد رقابت‌های نظامی و اقتصادی شرق آسیا کرد. بعد از جنگ جهانی دوم، نزدیکی ژاپن به چین، کره شمالی و روسیه اهمیت استراتژیک برای ایالات متحده و چند متحد اون پیدا کرد. امروز هم پایگاه‌های نظامی آمریکا در ژاپن بخش مهمی از تعادل قدرت در آسیا رو شکل میده. در جنوب کشور جزایری قرار داره که نیمه استوایی و از نظر فرهنگی و تاریخی تفاوت زیادی با ژاپن مرکزی دارند. اوکیناوا سالها محل درگیری‌های نظامی و حضور آمریکا بود و هنوز هم یکی از حساس‌ترین مناطق کشور محسوب میشه. آب و هوای ژاپن هم مثل هویت اون چند لایه است. در شمال هوکایدو زمستان‌های سنگین و برفی داره. در مرکز شهرهای شلوغ و صنعتی قرار گرفته و در جنوب هوا گرمتر و به شدت مرطوب‌تر میشه. همین تنوع جغرافیایی باعث سبک زندگی‌های مختلف در ژاپن شده. حتی غذاها در بخش‌های مختلف کشور متفاوتن. اما شاید مهمترین حقیقت جغرافیایی ژاپن همین باشه، کشوری که همیشه در مرز میان امنیت و فاجعه زندگی میکنه. میان اقیانوس و آتشفشان، میان زیبایی و نابودی و میان انزوای تاریخی و حضور در قلب سیاست جهانی. تاریخ ژاپن بیشتر شبیه افسانه‌ای طولانیه تا روایت یک کشور معمولی. ژاپن قرنها در انزوا رشد کرد، دور از اروپا، دور از خاورمیانه، حتی تا حد زیادی دور از تحولات بزرگ آسیا. همین فاصله باعث شد ژاپن یکی از متفاوت‌ترین تمدن‌های جهان رو بسازه. در اسطوره‌های قدیمی، امپراتورهای ژاپن فرزندان الهه خورشید معرفی می‌شدند. نشانه‌ای از اینکه قدرت در ژاپن فقط سیاسی نبود، رنگی مقدس هم داشت.
اما پشت افسانه ها واقعیت تاریخی آروم آروم شکل گرفت. در قرنهای اولیه قبایل مختلف در جزیره‌های ژاپن زندگی می‌کردند تا اینکه حکومت یاماتو به تدریج قدرت گرفت و پایه‌های نخستین دولت مرکزی را ساخت. همین حکومت بعدها هسته اصلی امپراتوری ژاپن شد. با ورود بودیسم از چین و کره در قرن ششم میلادی فرهنگ ژاپن تغییر بزرگی ایجاد شد درش. معابد، فلسفه، هنر و ساختارهای حکومتی جدید آروم آروم وارد کشور شدند. اما ژاپن هیچ وقت فقط تقلید کننده باقی نموند. فرهنگ خارجی رو گرفت و اون رو کاملا ژاپنی کرد. شاید همین ویژگی یکی از مهمترین رازهای بقای این کشور باشه. در دوره‌های بعد قدرت واقعی آروم آروم از دست امپراتور خارج شد و طبقه جنگجویان یا سامورایی‌ها ظهور کردند. سامورایی‌ها فقط سرباز نبودند، بخشی از روح تاریخی ژاپن شدند. انضباط، وفاداری، سکوت و آمادگی برای مرگ تبدیل به ارزش‌هایی شد که بعدها حتی وارد فرهنگ مدرن کشور هم شد. در قرن 12 قدرت واقعی در دست شوگون‌ها بود، فرماندهان نظامی که عملاً کشور را اداره می‌کردند، در حالی که امپراتور بیشتر نقش نمادین پیدا کرده بود. همین ساختار ژاپن را وارد دوره‌ای طولانی از حکومت نظامی کرد. اما شاید عجیب‌ترین بخش تاریخ ژاپن دوران انزوای اون باشه. در قرن 17 حکومت توکوگاوا تصمیم گرفت کشور رو تقریباً از جهان جدا کنه. برای بیش از 200 سال ژاپن ارتباطش رو با بیشتر دنیا قطع کرد. خارجی‌ها اجازه ورود نداشتند، مردم ژاپن هم تقریبا نمیتونستن از کشور خارج بشن. این سیاست که به ساکوکو معروف شد، باعث شد ژاپن فرهنگ و نظم داخلی خودش رو بدون دخالت خارجی گسترش بده. وقتی اروپا درگیر انقلاب صنعتی و استعمار جهان بود، ژاپن در سکوت خودش زندگیش رو ادامه میداد. اما این انزوا ابدی نبود. در سال 1853 ناوهای جنگی ایالات متحده به رهبری کومودور وارد آبهای ژاپن شدند و کشور رو مجبور کردند درهاش رو به جهان باز کنه. این لحظه یکی از مهمترین شوک‌های تاریخ ژاپن بود. رهبران کشور فهمیدند اگه ژاپن مدرن نشه، مثل بسیاری از کشورهای آسیایی زیر سلطه غرب قرار خواهد گرفت. و بعد همه چیز با سرعتی حیرت انگیز تغییر کرد. در دوره اصلاحات میجی ژاپن ارتش مدرن ساخت، صنعت رو توسعه داد، راه آهن ایجاد کرد و خودش رو وارد جهان صنعتی کرد. در کمتر از چند دهه کشوری فئودالی تبدیل به قدرتی مدرن شد. اما این قدرت آروم آروم وارد مسیر خطرناکی شد. در اوایل قرن 20 ژاپن به یک امپراتوری نظامی تبدیل شده بود. کشوری که میخواست در آسیا سلطه پیدا کنه. اشغال کره، حمله به چین و بعد ورود به جنگ جهانی دوم بخشی از همین جاه طلبی بزرگ بود. و در نهایت تاریخ ژاپن وارد تاریک ترین فصل خودش شد. در سال 1945 شهرهای هیروشیما و ناگازاکی هدف بمب اتمی قرار گرفتند. تنها استفاده نظامی از سلاح هسته‌ای در تاریخ بشر. در چند ثانیه ده‌ها هزار نفر کشته شدند و کشور وارد شوکی شد که هنوز هم بخشی از حافظه جمعی ژاپنه. بعد از شکست خیلیا فکر می‌کردند ژاپن دیگه هرگز بلند نخواهد شد. اما کشور دوباره خودش رو ساخت. در دهه‌های بعد ژاپن تبدیل به یکی از بزرگترین اقتصادهای جهان شد. چیزی که بعدها معجزه اقتصادی ژاپن نام گرفت. شاید مهمترین ویژگی تاریخ ژاپن همین باشه. کشوری که بارها میان انزوا، فروپاشی و بازسازی حرکت کرده، اما هر بار خودش رو به شکل تازه‌تر و کاملتری ساخته. ژاپن کشوریه که حتی نامش هم بوی افسانه و جغرافیا میده. ژاپن را مردم خودشون نیپون صدا میزنن یا بعضی ها اون رو نیهون صدا میزنن. واژه‌ای که معنی اون سرزمین خورشید یا دقیق تر
جایی که خورشید طلوع میکنه هستش. اما این نام فقط شاعرانه نیست، از نگاه چین به ژاپن به وجود اومده. برای چینی‌ها این جزیره‌ها در شرق قرار داشتند، جایی که خورشید از اونها طلوع می‌کرد. همین نگاه جغرافیایی بعدها تبدیل به بخشی از هویت ملی ژاپنی‌ها شد. برای همین ژاپن هنوز هم در جهان به عنوان سرزمین آفتاب تابان شناخته میشه، کشوری که خورشید یکی از قدیمی‌ترین نمادهای اونه. حتی در اسطوره‌های باستانی ژاپن خاندان امپراتوری به الهه خورشید نسبت داده می‌شدند. قدرت سیاسی و نور خورشید از همون ابتدا در ذهن تاریخی ژاپنی‌ها به هم گره خورده بود و این پیوند بعدها وارد پرچم کشور هم شد. پرچم ژاپن شاید یکی از ساده‌ترین پرچم‌های جهان باشه. زمینه‌ای سفید با دایره‌ای سرخ در مرکز. اما پشت همین سادگی قرنها معنا پنهان شده. دایره سرخ نماد خورشیده، همون خورشیدی که نام کشور از اون گرفته شده. رنگ سفید هم معمولاً با پاکی، سکوت و صداقت در فرهنگ ژاپنی شناخته میشه. پرچم ژاپن ظاهری مینیمال داره، درست شبیه بخشی از روحیه فرهنگی کشور. در ژاپن زیبایی اغلب در سادگی تعریف میشه، اما این پرچم فقط نماد آرامش نیست. برای بسیاری از مردم آسیا، مخصوصا در چین و کره، پرچم ژاپن یادآور دوران امپراتوری نظامی و اشغال هم هست. در نیمه اول قرن بیستم ارتش ژاپن زیر همین نماد وارد جنگ شد و بخش بزرگی از آسیای شرقی رو اشغال کرد. برای همین بعضی نمادهای نظامی قدیمی ژاپن هنوز هم در منطقه حساسیت ایجاد می‌کنند، مخصوصاً پرچم خورشید تابان ارتش امپراتوری. اما در داخل کشور پرچم بیشتر نشانه وحدت و هویت ملی محسوب میشه. کشوری که بعد از جنگ جهانی دوم تلاش کرد خودش رو نه به عنوان قدرت نظامی بلکه به عنوان قدرت اقتصادی و فرهنگی بازسازی کنه. نکته عجیب درباره ژاپن اینه که با وجود قدرت عظیم اقتصادی و فرهنگی، حس ملیگرایی اون اغلب آرومتر و کنترل شده تر از بسیاری از کشورهای منطقه قرار داره. شاید چون حافظه جنگ و بمب اتم نگاه مردم به قدرت و ملیگرایی رو تغییر داد. در کنار پرچم، امپراتور هم هنوز بخشی از نماد اصلی و هویت بزرگ کشوره. امروز امپراتور ژاپن بیشتر نقش تشریفاتی داره، اما جایگاهش در ذهن مردم بسیار فراتر از سیاسته. نوعی پیوند میان ژاپن مدرن و گذشته که هزاران سال اونو حفظ کردن. در کشوری که تکنولوژی آینده رو ساخته، هنوز رد پای سنت‌های بسیار قدیمی دیده میشه. شاید همین تضاد ژاپن رو تا این حد متفاوت کرده. حتی زیبایی شناسی ژاپنی هم وارد هویت بصری کشور شده. از باغ‌های سنتی گرفته تا معماری مینیمال، خوشنویسی، لباس‌های کیمونو و نظم عجیب فضاهای شهری. در ژاپن نمادها معمولاً فریاد نمیزنند. بسیار آرام اما عمیق شکل میگیرند. شاید مهمترین ویژگی هویت نمادین ژاپن همین باشه. کشوری که تونست گذشته اسطوره‌ای خودش رو همراه با جنگ و مدرنیته در کنار هم نگه داره، بدون اون که کاملا یکی از اونا رو حذف کنه. ژاپن کشوریه که قدرت توی اون همیشه دو چهره داره. یک چهره آرام و نمادین سنت و دیگری چهره دقیق و پیچیده از دولت مدرن. ژاپن امروز یکی از پیشرفته ترین دموکراسی های آسیاه، اما ریشه های ساختار قدرت به هزاران سال قبل برمیگرده، به دورانی که امپراتور فقط یک حاکم سیاسی نبود بلکه موجودی مقدس محسوب میشد. برای قرنها امپراتور ژاپن رو در مرکز هویت کشور قرار میداد و بر اون حکومت میکرد. اما نکته عجیب تاریخ ژاپن این بود که در بسیاری از دوره‌ها قدرت واقعی دست امپراتور نبود. در دوران شوگون‌ها فرماندهی نظامی عملاً کشور رو اداره میکرد و امپراتور بیشتر نقش نمادین داشت، حضوری مقدس اما دور از مدیریت روزمره قدرت. همین دوگانگی میان قدرت واقعی و قدرت نمادین بعدها هم در ساختار ژاپن باقی موند.
بعد از شکست در جنگ جهانی دوم همه چیز تغییر کرد. وقتی ایالات متحده ژاپن رو اشغال کرد، ساختار سیاسی کشور بازنویسی شد. قانون اساسی جدید در سال 1947 امپراتور رو از یک موجود مقدس به نماد کشور و نماد وحدت و تاریخ ژاپن تبدیل کرد. از اون لحظه به بعد ژاپن رسما وارد مدل حکومت پارلمانی مدرن شد. امروز امپراتور نقش اجرایی نداره. بیشتر نماد پیوستگی تاریخ ژاپنه. حضوری آروم و تشریفاتی که هنوز برای بسیاری از مردم بخشی از هویت فرهنگی عمیق کشورشون محسوب میشه. اما قدرت واقعی در دست دولت و پارلمانه. نخست وزیر مهمترین مقام اجرایی کشور محسوب میشه و پارلمان ژاپن که به دایت معروفه مرکز قانونگذاری کشوره. در ظاهر ساختار سیاسی ژاپن شبیه بسیاری از دموکراسی‌های مدرنه. انتخابات، احزاب سیاسی، رسانه‌ها و سیستم قضایی مستقل. اما پشت این ظاهر فرهنگ قدرت در ژاپن ویژگی‌های خاص خودش رو داره. در جامعه ژاپنی تصمیم‌گیری اغلب کمتر بر پایه تقابل مستقیمه و بیشتر بر پایه اجماع، سکوت و هماهنگی کلی انجام میشه. برای همین سیاست در ژاپن معمولاً آرومتر، کم هیاهوتر و کمتر نمایشیه از بسیاری از کشورهای دیگه جهان. با این حال همین آرامش گاهی باعث شده سیستم سیاسی کشور بیش از حد محافظه‌کار و کند به نظر برسه. برای دهه‌های طولانی لیبرال دموکراسی تقریباً بر سیاست ژاپن مسلط بود. این حزب بعد از جنگ جهانی دوم نقش اصلی رو در بازسازی اقتصاد کشور داشت و هنوز هم یکی از قدرتمندترین نیروهای سیاسی ژاپن محسوب میشه. همین تداوم طولانی قدرت باعث شد بعضی منتقدان بگن سیاست ژاپن با وجود دموکراسی رسمی بیش از حد وابسته به ساختارهای قدیمیه. اما شاید مهمترین ویژگی حکومت ژاپن رابطه اونا با جامعه باشه. در بسیاری از کشورها مردم دائما در حال جنگ روانی با دولتند. اما در ژاپن اعتماد اجتماعی و احترام به قانون هنوز بسیار قوی و فوق‌العاده است. وقتی زلزله، بحران یا حادثه‌ای رخ میده، جهان اغلب از نظم مردم ژاپن شگفت زده میشه. صف‌های آروم، نبود آشوب و همکاری شدید اجتماعی. این فقط نتیجه قانون نیست، بخشی از فرهنگ تاریخی کشوره. با این حال ژاپن هم بحران‌های خودش رو داره. جمعیت کشور به سرعت پیر میشه، نرخ تولد به شدت پایین اومده و اقتصاد سالهاست با رکود نسبی و فشارهای جدید روبرو شده. همین مسائل فشار زیادی روی ساختار سیاسی کشور وارد کرده. از طرف دیگه رابطه ژاپن با آمریکا بخش مهمی از ساختار قدرت مدرن کشور رو تشکیل میده. بعد از جنگ جهانی دوم ژاپن عملاً تحت چتر امنیتی آمریکا قرار گرفت و هنوز هم پایگاه‌های نظامی آمریکا مخصوصاً در اوکیناوا نقش بزرگی در سیاست امنیتی کشور داره. برای همین ژاپن همیشه میون دو تصویر حرکت کرده: کشوری مستقل قدرتمند اما همزمان کاملاً وابسته به نظم امنیتی آمریکا. شاید مهمترین ویژگی ساختار قدرت ژاپن همین باشه: ترکیبی عجیب از سنت هزار ساله و بوروکراسی فوق مدرن. کشوری که هنوز امپراتور داره اما قدرتش در دست تکنوکرات هاست. شرکت ها و ساختارهای اداری پیچیده دارن این کشور رو به صورت کامل کنترل میکنن و همین مدل خاص حکومت بعدها روی شخصیت اجتماعی و فرهنگی مردم هم تأثیر گذاشت. از کار، انضباط و حتی تنهایی مدرن ژاپن همگی از همین مدل نشأت گرفته. اگه بخوایم مردم ژاپن رو فقط با واژه‌هایی مثل منظم یا سخت‌کوش تعریف کنی، بخش بزرگی از حقیقت رو از دست میدی. ژاپن جامعه‌ایه که پشت ظاهر آروم و کنترل شدهش دنیایی از فشار، سکوت، احترام، تنهایی و احساسات پنهان جریان داره. در خیابان‌های توکیو میلیون‌ها نفر هر روز کنار هم حرکت میکنن، اما فضا اغلب ساکته. قطارها پرن، ایستگاه‌ها شلوغن،
اما کمتر کسی حرف میزنه، اونم با صدای بلند. در ژاپن کنترل رفتار اجتماعی نوعی احترام عمومی محسوب میشه. از کودکی مردم یاد میگیرن مزاحم دیگران نباشن، احساساتشون رو به شدت مدیریت کنن و هماهنگی جمعی رو حفظ کنن. برای همین جامعه ژاپن اغلب آروم و منظم به نظر میرسه. اما پشت این نظم فشار بزرگی هم وجود داره. فرهنگ ژاپنی سالها بر پایه مسئولیت، کار، نظم و فداکاری برای جمع ساخته شده. همین ویژگی‌ها کشور رو بعد از جنگ جهانی دوم دوباره ساخت، اما همزمان نسلی رو به وجود آورد که گاهی احساس میکنه همیشه باید کامل مؤدب و موفق باشه. در ژاپن شکست فقط یک اتفاق شخصی نیست، گاهی حس شرمندگی اجتماعی ایجاد میکنه. برای همین خیلی از مردم احساسات واقعیشون رو پنهان میکنن. لبخند، سکوت و ادب همیشه به معنی آرامش درونی نیست. شاید به همین دلیل تنهایی در ژاپن به یکی از مهمترین مسئله های اجتماعی امروز تبدیل شده. حتی واژه‌هایی مثل کاروشی در فرهنگ ژاپن وجود داره که مرگ بر اثر کار زیاده. این فقط یک اصطلاح عجیب نیست، بازتاب فرهنگی است که گاهی انسان رو زیر فشار موفقیت خرد میکنه. اما مردم ژاپن فقط خسته و منزوی نیستن. یکی از مهمترین ویژگی‌های اونا حس مسئولیت اجتماعی و احترام شدید متقابله. در زمان بحران این ویژگی خودش رو به شدت نشون میده. بعد از زلزله و سونامی بزرگ 2011 جهان از نظم و آرامش مردم ژاپن شگفت‌زده شد. صف‌های منظم، نبود غارت، همکاری عجیب جمعی تصویری ساخت که بسیاری از کشورها براشون غیرقابل باور بود. این رفتار فقط نتیجه قانون نبوده، بخشی از شخصیت تاریخی جامعه ژاپنه. خانواده در ژاپن هنوز اهمیت داره، اما فقط شکل اون تغییر کرده. نسل‌های جدیدتر دیرتر ازدواج میکنن، فرزند کمتری دارن و فردگراتر شدن. همین تغییرات بخشی از بحران جمعیتی کشور رو ساخته. ژاپن امروز یکی از پیرترین جمعیت‌های جهان رو داره. در بسیاری از شهرهای کوچیک و روستاها سکوت خیلی سنگین شده، چون جوانها به شهرهای بزرگ رفتن و نسل قدیمی آروم آروم در حال ناپدید شدنن. در عین حال نسل جوان شهرهای بزرگ و جهانی تر از همیشه رو داره میسازه. انیمه، بازی‌های ویدئویی، مد خیابانی، تکنولوژی، فرهنگ اینترنت بخشی از زندگی روزمره نسل جدید رو ساخته. اما حتی مدرن‌ترین نسل ژاپن هم هنوز زیر سایه فرهنگ قدیمی زندگی میکنه. احترام به جمع، نظم، سکوت و خودکنترلی شدید هنوز بخش مهمی از رفتار اجتماعی در ژاپن محسوب میشه. شاید مهمترین ویژگی مردم ژاپن همین باشه، توانایی زندگی میون دو جهان متفاوت. در ژاپن مذهب بیشتر شبیه هواست تا قانون. همه جا حضور داره، اما همیشه دیده نمیشه. ژاپن برخلاف بسیاری از کشورهای مذهبی جهان، جامعه‌ای نیست که دین در آن دائما با فریاد و نمایش سیاسی حضور داشته باشه. مذهب در ژاپن آروم، نمادین و عمیقاً آمیخته با زندگی روزمره است. خیلی از مردم ژاپن خودشون رو مذهبی نمیدونن، اما همچنان در معابد دعا میکنن، در جشنهای سنتی شرکت میکنن و آیین‌های قدیمی رو حفظ کردن. دو جریان اصلی مذهبی کشور شینتو و بودیسم هستند. و نکته عجیب اینه که برای بسیاری از ژاپنی‌ها این دو در تضاد کامل با هم نیستند. شینتو دین بومی ژاپنه. بیشتر از اون که بر کتاب مقدس یا قوانین سخت تکیه کنه، بر رابطه انسان با طبیعت، ارواح و پاکی تمرکز داره. در نگاه اونا کوه، رودخونه، درخت، حتی بعضی مکانها هم میتونن روح داشته باشن. برای همین طبیعت در فرهنگ ژاپنی فقط منظره نیست، یه چیز کاملا مقدسه. وقتی در معبدهای سنتی ژاپن قدم میزنی، سکوت، صدای باد و بوی چوب
بیشتر از هر سخنرانی مذهبی حس معنویت برات ایجاد میکنه. در کنار اون، بودیسم که قرنها پیش از چین و کره وارد ژاپن شد، نگاه مردم به مرگ، آرامش، رنج و گذر زمان رو تغییر داد. همین ترکیب این دو دین باعث شده روح خاصی به فرهنگ ژاپنی بده. فرهنگی که زیبایی رو در سکوت، سادگی و حتی ناپایداری میبینه. برای همین مفاهیمی در ژاپن شکل گرفت که زیبایی در نقص یا گذر زمان و ناتمام بودن رو به وجود آورده که به اون وابی سابی میگن. شاید به همین دلیل شکوفه‌های گیلاس در فرهنگ ژاپن تا این حد مهمه. شکوفه‌های گیلاس فقط یه گل نیست، یادآور کوتاه بودن زیبایی و زندگیه. گلها فقط چند روز شکوفه میدن و بعد فرو میریزن، درست مثل لحظه های زندگی. این نگاه وارد شعر، نقاشی، سینما و حتی روحیه روزمره مردم شده و به شدت تأثیر گذاشته. اما فرهنگ ژاپن فقط آرام و شاعرانه هم نیست. سنت توی این کشور ساختاری بسیار قدرتمند داره. احترام به بزرگترها، نظم اجتماعی، آداب رفتاری و مسئولیت جمعی هنوز بخش مهمی از زندگیه که اونها از بچگی این رو تمرین و اجرا میکنن. حتی تعظیم کردن که برای خارجی ها فقط یک رفتار جالب به نظر میرسه، بخشی از زبان اجتماعی ژاپنه. زبانی برای احترام، عذرخواهی و رابطه میان آدم ها. مراسم چای ژاپنی هم فقط نوشیدن چای نیست، نوعی فلسفه آرامش و تمرکز پشتش قرار داره. در ژاپن حتی ساده ترین کارها میتونه تبدیل به آیین بشه. اما شاید مهمترین ویژگی فرهنگ ژاپن رابطه اونها با سکوت باشه. در بسیاری از فرهنگ‌ها سکوت نشانه فاصله یا ناراحتیه. اما در ژاپن سکوت میتونه نشونه احترام، تفکر یا آرامش باشه. همین سکوت وارد معماری، موسیقی، حتی روابط انسانی شده. در کنار سنت‌های قدیمی، فرهنگ مدرن ژاپن هم جهان رو تحت تاثیر قرار داده. انیمه، مانگا، بازی‌های ویدیویی، فرهنگ پاپ ژاپنی فقط سرگرمی نیستن، بخشی از قدرت نرم کشور رو تشکیل دادن. شخصیت‌هایی که در انیمه ها برای نسل‌های مختلف در سراسر جهان توسط اونها با ژاپن آشنا شدن. اما نکته اینه که ژاپن تونست مدرن ترین فرهنگ پاپ رو بسازه بدون اون که سنت هاش رو کنار بذاره. در توکیو ممکنه جوانی با لباسهای کاملا آینده نگرانه از کنار معبدی 1000 ساله عبور کنه بدون اون که این تضاد عجیب به نظر برسه. شاید مهمترین ویژگی فرهنگ ژاپن همینه، کشوری که آینده رو ساخت اما حافظش رو فراموش نکرد. در ژاپن گذشته هنوز به صورت کامل زنده است. در صدای زنگ معابد، در مراسم چای، در شکوفه‌های گیلاس و در سکوتی که گاهی بیشتر از 1000 جمله معنا داره. ژاپن کشوریه که صدای فرهنگش هم متفاوته. فقط ژاپن رو نمیشه با تکنولوژی یا اقتصاد بشناسیم. بخش بزرگی از قدرت واقعی اونها در زبان، هنر و جهانی نهفته که تونست از تخیل خودش رو بسازه. زبان ژاپنی بیشتر از اون که فقط ابزار ارتباط باشه، بخشی از ساختار فکری مردمه. در این زبان احترام و جایگاه اجتماعی داخل خود جمله ها پنهان شده. نحوه صحبت کردن با دوست، استاد، رئیس یا فرد غریبه کاملا متفاوته. برای همین زبان ژاپنی فقط انتقال کلمات نیست، نوعی نمایش نظم اجتماعیه. سیستم نوشتاری کشور هم یکی از پیچیده ترین سیستم های جهان محسوب میشه. ترکیب کانجی، هیراگانا و کاتاکانا بازتابی از تاریخ ژاپنه، جایی که فرهنگ بومی و تأثیر چین کنار هم قرار گرفتند. اما شاید مهمتر از ساختار زبان، سکوتی باشه که میان کلمات وجود داره.
در فرهنگ ژاپنی همه چیز مستقیم گفته نمیشه. خیلی وقتها سکوت، مکث یا حتی چیزی که گفته نشده خودش از جمله مهمتره. همین نگاه بعدها وارد موسیقی، سینما و هنر کشور هم شد. موسیقی سنتی ژاپن برخلاف بسیاری از موسیقی‌های پرهیجان جهان اغلب آروم، مینیمال و بسیار تأمل برانگیزه. سازهای ژاپنی فضایی میسازند که بیشتر شبیه مراقبه است تا اجرای نمایش موسیقی. در موسیقی سنتی ژاپن سکوت بخشی از ملودیه. اما ژاپن فقط موسیقی سنتی نداره. بعد از جنگ جهانی دوم کشور آروم آروم وارد فرهنگ جهانی پاپ شد و موسیقی مدرن ژاپنی شکل تازه‌ای پیدا کرد. امروز جی پاپ، راک ژاپنی و موسیقی انیمه بخشی از فرهنگ جهانی جوانان دنیا شدند. با این حال حتی موسیقی مدرن ژاپن هم اغلب نوعی احساس کنترل شده و احساس درونی داره. انگار جامعه هنوز نمیخواد احساساتش رو کاملا فریاد بزنه. شاید مهمترین قدرت فرهنگی ژاپن در هنر تصویری و داستانگوییش باشه. انیمه و مانگا فقط سرگرمی کودکانه نیستن. بخشی از مهمترین صادرات فرهنگی کشور ژاپنن. در واقع خیلی از انیمه‌های ژاپن بحران‌های واقعی جامعه رو در قالب جهان‌های خیالی روایت می‌کنن. حتی بازی‌های ویدئویی ژاپنی هم بخشی از فرهنگ جهانی شدن. شرکت‌هایی مثل سونی نه فقط صنعت سرگرمی بلکه حافظه چند نسل رو ساختن. شخصیت‌هایی مثل ماریو، پوکمون برای بسیاری در جهان آشناست و خاطره کودکی یا حتی خاطره دست جمعی برای اونها ایجاد کرده. اما هنر ژاپن فقط مدرن و دیجیتال نیست. نقاشی سنتی، خوشنویسی، باغسازی، معماری چوبی، تئاترهای قدیمی هنوز بخشی از روح فرهنگی کشورند. در ژاپن زیبایی اغلب در سادگی تعریف میشه. یک باغ کوچیک، یک شاخه گل یا یک اتاق خالی میتونه همونقدر معنا داشته باشه که یک اثر عظیم هنری داره. شاید چون فرهنگ ژاپنی بیشتر از نمایش به حس و جزئیات اهمیت میده. چیزی که در زبان و گفتار اونها هم وجود داره. حتی غذا، لباس و طراحی شهری هم در ژاپن نوعی نگاه هنری خاص خودشون رو دارن. برای همین مرز میون زندگی روزمره و هنر توی این کشور تقریبا ناپدید شده. شاید مهمترین ویژگی هنر ژاپن همین باشه که توانایی عجیبش برای ترکیب سکوت و رویاه، چیزی که کشور رو هم بر پایه اون ساختن. ژاپن رو نمیشه فقط با توکیو شناخت. هر شهر ژاپن انگار نسخه متفاوتی از روح این کشور رو در خودش نگه داشته. یکی بوی آینده میده، یکی بوی تاریخ، یکی بوی دریا و یکی بوی سکوت کوهستان. برای همین سفر در ژاپن بیشتر شبیه عبور میان جهانهای مختلفه. پایتخت کشور توکیو فقط یه شهر نیست، یکی از عظیمترین و پیچیده‌ترین ماشین‌های شهری جهانه. توکیو شهریه که انگار هیچ وقت کامل نمیخوابه. تابلوهای نئون، قطارهای بیپایان، خیابانهای شلوغ و برج‌هایی که تا دل آسمان بالا رفتن تصویری ساخته که بیشتر شبیه آینده است تا زمان حال. اما پشت این شلوغی نظمی عجیب وجود داره. میلیون‌ها نفر در روز در سکوت و دقت وارد قطارها میشن، کار میکنن و دوباره به خونه برمیگردن. توکیو هم نماد قدرت اقتصادی ژاپنه و هم نماد تنهایی مدرن اون. اما اگه توکیو چهره آینده ژاپن باشه، کیوتو حافظه تاریخی کشوره. کیوتو پایتخت قدیمی امپراتوری هنوز معبدها، باغها و خیابانهایی رو حفظ کرده که انگار زمان توی اونا آهسته‌تر حرکت میکنه. در فصل شکوفایی گیلاس شهر حالتی رویایی پیدا میکنه، جایی که سنت هنوز زنده است و جوری که زندگی واقعی از اونجا به همه ژاپن صادر میشه. در غرب کشور اوزاکا قرار داره، شهری که نسبت به توکیو پر انرژی تر، صمیمی تر و زمینی تر به نظر میرسه.
اوزاکا قلب تجاری و غذایی ژاپن محسوب میشه. خیلیا میگن مردم اوزاکا راحت تر میخندن و مستقیم تر حرفشون رو میزنن. انگار کمی از سختی رسمی فرهنگ توکیو اونجا کاسته شده. در شمال جزیره هوکایدو قرار داره، سرزمینی سرد، برفی و آروم. و در جنوب اوکیناوا قرار داره، جزایری گرمسیری که فرهنگ و تاریخشون با ژاپن مرکزی تفاوت بسیار زیادی داره. ناها و جزایر اطرافش حال و هوایی آرومتر و اقیانوسی‌تر دارن. اوکیناوا سالها پادشاهی مستقلی بود و بعدتر یکی از مهمترین میدانهای نبرد جنگ جهانی دوم شد. حتی امروز هم حضور پایگاه‌های نظامی آمریکا بخشی از واقعیت زندگی توی اون منطقه است. ژاپن از نظر تقسیمات کشوری به 47 استان تقسیم شده، ساختاری که میون دولت مرکزی قدرتمند و مدیریت محلی تعادلی عجیب ایجاد کرده. اما چیزی که واقعا جغرافیای ژاپن رو متفاوت میکنه طبیعت اونه. کشوری که روی کمربند زلزله قرار داره و همین باعث شده مردم همیشه به نوعی در نوعی اضطراب خاموش زندگی کنند. زلزله، سونامی و طوفان بخشی از حافظه جمعی ژاپنیاست. در عوض طبیعت ژاپن هم یکی از زیباترین چهره‌های آسیاست. بهار با شکوفه‌های گیلاس شناخته میشه، تابستون با رطوبت و جشنواره‌ها، پاییز با برگ‌های سرخ و طلایی و زمستون با برف‌های سنگین شمال کشور. فصل‌ها در ژاپن فقط تغییر آب و هوا نیستند، بخشی از احساس و فرهنگ مردمند. حتی غذاها، لباسها و جشن‌ها کاملا با فصل‌ها تغییر می‌کنند و ارتباط عمیق و عجیبی بین اونا برقراره. همین رابطه عمیق با طبیعت باعث شده ژاپنی‌ها نوعی حساسیت خاص به گذر زمان داشته باشند. شاید به همین دلیل خیلی از شهرهای ژاپن با وجود تکنولوژی پیشرفته هنوز فضاهای آروم و سنتی رو حفظ کردند. در توکیو ممکنه میون آسمان‌خراش‌ها ناگهان معبدی قدیمی پیدا کنید، جایی که ساکت و پر از درخت و بوی همیشگی چوبه. مهمترین ویژگی شهرهای ژاپن همینه، اینکه آینده و گذشته رو کنار هم نگه داشتن بدون اینکه این یکی دیگری رو نابود کنه. زندگی روزمره در ژاپن شبیه حرکت یک ساعت عظیم و دقیقه. همه چیز با نظم جلو میره، اما پشت این نظم خستگی عمیقی پنهان شده. صبح در توکیو قبل از طلوع کامل خورشید آغاز میشه. قطارها پر میشن، آدمها در سکوت کنار هم میایستند و مینشینند و شهر مثل ماشین عظیم آرام آرام سرعت میگیره. در ژاپن زمان اهمیت تقریبا مقدسی داره. چند دقیقه تأخیر میتونه عذرخواهی رسمی ایجاد کنه و قطارهایی که ثانیه‌ای جابجا میشن. خبر مثل زندگی کردن در ژاپن نیست. رسانه‌ها در ژاپن کاملا متفاوت عمل میکنند. اما این دقت فقط در حمل و نقل نیست، بخشی از ذهنیت جامعه است. خیلی از مردم ژاپن زندگی روزمره رو بر پایه نظم، مسئولیت و برنامه‌ریزی جلو میبرند. برای همین حتی شهرهای فوق‌العاده شلوغ هم اغلب آروم و کنترل شده به نظر میرسند. فرهنگ کار ستون اصلی زندگی مدرن کشور شده. برای نسل‌های بعد از جنگ جهانی دوم کار فقط راه درآمد نبود، نوعی وظیفه اخلاقی و ملی و اجتماعی بود. همین روحیه ژاپن رو به قدرت اقتصادی تبدیل کرد که هنوز همون قدرت رو حفظ کرده، اما همزمان فشار روانی عظیمی هم ساخت. در خیلی از شرکت‌ها کارمندها ساعت‌های طولانی کار می‌کنند و زودتر کردن محل کار گاهی حس گناه برای افراد ایجاد میکنه. حتی امروز هم با وجود تغییر نسل‌ها فرهنگ تغییری نکرده. زندگی برای کار توی جامعه ژاپن کاملا نهادینه شده. برای همین شب‌های ژاپن چهره متفاوتی دارند.
بعد از پایان کار خیابون‌ها، محله‌های اداری پر از کارمندایی میشه که خسته، آروم و اغلب بی صدا راه میرن. بعضی‌ها وارد رستوران‌ها یا بارهای کوچیکی میشن که کارمندها برای چند ساعت فشار روز رو توی اونا خالی میکنن. اما زندگی در ژاپن فقط سخت و ماشینی نیست. در دل همین جامعه فشرده، مردم هنوز برای زیبایی‌های کوچیک وقت میذارن. یه وعده غذای مرتب، تماشای شکوفه‌ها، خرید از فروشگاه‌های کوچیک یا حتی قدم زدن شبانه در خیابان‌های آروم بخشی از لذت روزمره و همیشگی مردم ژاپنه. در ژاپن جزئیات اهمیت فوق‌العاده زیادی دارند. حتی فروشگاه‌های زنجیره‌ای شبانه روزی فقط مغازه نیستند، بخشی از زندگی روزمره مردمند. کارمند خسته، دانشجو، سالمند یا مسافر همه نیمه شب میتونن وارد این فضاهای روشن و آروم بشن. خونه ها هم در ژاپن، مخصوصا در شهرهای بزرگ، معمولا بسیار کوچیکن. کمبود فضا و قیمت بالای زمین باعث شد مردم یاد بگیرن با مینیمالیسم شدید زندگی کنن. برای همین سادگی و استفاده دقیق از فضا وارد طراحی خونه‌ها و سبک زندگی مردم شد. خیلی از جوانها دیر ازدواج میکنن یا اصلا وارد رابطه جدی نمیشن. نسل جدید زیر فشار اقتصادی، رقابت کاری و تغییر ارزش‌ها نگاه متفاوتی به زندگی پیدا کردن. ژاپن امروز یکی از پایین‌ترین نرخ‌های تولد در جهان رو داره و جامعه آروم آروم پیرتر میشه و در بعضی شهرهای کوچیک خیابونها آرومتر و خونه‌ها خالی‌تر شدن. در عین حال نسل جوان شهرهای بزرگ شدیداً به فرهنگ دیجیتال و اینترنت وابستن. در محله‌هایی میشه ژاپن رو دید که انگار از آینده اومده، شهرهایی از نور، صفحه نمایش و تکنولوژی. اما چند ایستگاه اون طرفتر مردم هنوز کفش‌هاشون رو قبل از ورود به خونه در میارن، در سکوت تعظیم میکنن و برای فصل شکوفه‌ها هنوز جشن میگیرن. شاید مهمترین ویژگی سبک زندگی ژاپن همین باشه، توانایی عجیبش برای زندگی میون آینده و سنت بدون اینکه هیچ کدومشون کوچکترین آسیبی ببینن. توی ژاپن غذا فقط چیزی برای سیر شدن نیست، نوعی نظم، هنر و احترام به زندگیه. ژاپن شاید یکی از معدود کشورهایی باشه که حتی ساده ترین وعده غذایی هم توی اون حس طراحی و دقت رو داره. در اینجا ظاهر غذا، فصل، ظرف، رنگ و حتی سکوت هنگام غذا خوردن بخشی از تجربه محسوسیه که شما با پای گذاشتن به ژاپن قطعاً اون رو حس میکنید. شاید چون فرهنگ ژاپنی زیبایی رو در جزئیات میبینه. وقتی صبح در خیابونای توکیو راه میری، بوی برنج تازه، سوپ میسو و ماهی گریل شده از رستوران‌های کوچیک بیرون میاد. غذا در ژاپن اغلب سبک، مرتب و متعادله. انگار قرار نیست فقط شکم رو پر کنه، بلکه باید ذهن و بدن رو هم آروم نگه داره. معروفترین غذای کشور بدون شک سوشیه، غذایی که در جهان تبدیل به نماد ژاپن شد. اما سوشی واقعی ژاپنی با چیزی که خیلی‌ها در خارج از این کشور میشناسن کاملا فرق داره. در ژاپن سوشی بیشتر درباره تعادل، تازگی و مهارت تا حجم زیاد یا ترکیب‌های عجیب و غریب. حتی برش ماهی، دمای برنج و نحوه قرار گرفتن غذا روی بشقاب بخشی از هنر در ژاپن محسوب میشه و برای تمام مردم اهمیت بسیار فوق‌العاده‌ای داره. در کنار اون رامن قرار داره، غذایی که حالتی کاملا متفاوت داره. رامن گرم، شلوغ و شهریه. برخلاف سکوت و آرامش سوشی، رامن بخشی از زندگی سریع و خسته شهرهای ژاپن شده. غذایی برای کارمندها، دانشجوها و آدمهایی که شب دیر به خونه برمیگردن. هر منطقه ژاپن نسخه مخصوص خودش رو از رامن داره و مردم درباره بهترین رستوران‌های رامن تقریبا با تعصب و همیشگی صحبت میکنن. اما فرهنگ غذایی ژاپنی فقط به غذاهای مشهور
جهانی محدود نمیشه. جعبه‌های غذاهای مرتب و دقیق بخشی از زندگی روزمره ژاپنی هاست. در مدارس، قطارها، محل کار چیزی به نام بنتو وجود داره که فقط غذا نیست، جعبه‌هاییه که نوعی نظم و مراقبت رو به وجود آورده. حتی مادرانی که برای فرزندانشون بنتو درست میکنن گاهی ساعتها وقت صرف چیدمان و زیبایی اون میکنن. در ژاپن غذا رابطه مستقیمی با فصلها هم داره. بهار، تابستان، پاییز و زمستان هر کدوم طعم‌های مخصوص خودشون رو دارن و غذاها کاملا در ژاپن فصلیه که این از احترامی میاد که به تغییر طبیعت در گذر زمان میگذارن. برای همین مواد اولیه تازه همیشه اهمیت فوق‌العاده‌ای داره و باعث شده غذاهای اونا فصلی باشه. هر غذایی رو نمیتونید همیشه در دسترس داشته باشید چون اونا احترام میذارن به فلسفه طبیعت. بازار معروف توکیو که جایگزین بازار قدیمی شده یکی از مهمترین مراکز تجارت ماهی و غذاهای دریایی در جهانه. ژاپن کشوری دریاییه و همین باعث شده غذاهای دریایی بخش بزرگی از فرهنگ خوراک اون باشه. اما شاید مهمترین ویژگی فرهنگ غذایی ژاپن رابطه اون با سادگی باشه. در بسیاری از غذاها هدف این نیست که طعم‌ها پنهان شن، بلکه مواد اولیه در خالص‌ترین شکل ممکن دیده میشن. همین نگاه وارد فلسفه زندگی مردم هم شده. در کنار غذای سنتی، ژاپن فرهنگ غذایی مدرن و عجیب خودش رو هم ساخته. از دستگاه‌های فروش خودکار گرفته تا کافه‌های رباتی، رستوران‌های موضوعی و دنیای عجیب شیرینی‌ها و نوشیدنی‌های فصلی، غذا در ژاپن گاهی شبیه تجربه‌ای علمی تخیلی میشه. اما حتی مدرن‌ترین بخش‌های فرهنگ ژاپن هم هنوز نوعی نظم و دقت قدیمی رو حفظ کردن. در ژاپن آشپز بودن فقط یه شغل نیست. برای خیلی‌ها نوعی مسیر طولانی انضباط و احترامه. برای بعضی سرآشپزهای سوشی سالها طول میکشه که فقط یاد بگیرن چطور برنج درست کنن قبل از اون که اجازه پیدا کنن ماهی رو برش بزنن. شاید مهمترین ویژگی فرهنگ غذایی ژاپنی همین باشه، اینکه غذا فقط مصرف نمیشه بلکه غذا بهش معنا داده میشه. هر وعده نوعی احترام به زمان، طبیعت و نظمه و به شدت به این پایبندن و بهش احترام میذارن. و همین نگاه دقیق و احساسی به زندگی بعدها توی اقتصاد، طبقه‌های اجتماعی و ساختار پیچیده جامعه مدرن ژاپن خودش رو واضح‌تر نشون داد. اقتصاد ژاپن یکی از عجیب‌ترین داستان‌های قرن بیستمه. داستان کشوری که از خاکستر جنگ به یکی از ثروتمندترین و پیشرفته‌ترین اقتصادهای جهان رسید. وقتی جنگ جهانی دوم تموم شد، همه فکر میکردن ژاپن دیگه نابود شده. شهرها ویران شده بودن، اقتصاد فرو پاشیده بود. دو بمب اتمی فقط ساختمونها رو نابود نکرده بود، روح کشور رو زخمی و آسیب دیده کرده بود. اما در کمتر از چند دهه ژاپن جوری خودش رو ساخت که دنیا سر تعظیم جلوی اون فرود آورد. این بازسازی به معجزه اقتصادی ژاپن معروف شد. دوره‌ای که کشور با سرعتی حیرت انگیز صنعتی شد و برندهاش رو وارد جهان امروز کرد. نامهایی مثل هوندا، سونی، پاناسونیک، تویوتا و بسیاری برند دیگه فقط شرکت نیستن، بخشی از هویت مدرن ژاپنن. این شرکت‌ها تصویر کشوری دقیق، قابل اعتماد و آینده‌نگر رو به جهان صادر کردند. واحد پول کشور ین ژاپنه، یکی از مهمترین ارزهای جهان، نمادی از اقتصادی که دهه‌ها جزو بزرگترین اقتصادهای کره زمین بوده. اما پشت این موفقیت عظیم فرهنگی وجود داره که روی کار، انضباط و مهمتر از همه فداکاری ساخته شده. برای نسل‌های بعد از جنگ کار فقط شغل نبود، قطعا نوعی وظیفه ملی بود که با وجدان تمام اجرا شد. کارمندهای ژاپنی ساعتهای طولانی کار میکردند. شرکتها
تقریبا مثل خانواده دوم برای افراد محسوب می شدن و وفاداری به محل کار ارزش بسیار مهمی بود مانند وفاداری به خانواده. همین فرهنگ ژاپن رو ساخت، اما آروم آروم انسانها رو هم خسته کرد. در دهه 1980 اقتصاد ژاپن به اوج شکوفایی رسید. قیمت زمین و سهام انقدر بالا رفت که خیلی‌ها تصور می‌کردند ژاپن به زودی بزرگترین اقتصاد جهان خواهد شد. اما بعد حباب اقتصادی ترکید. دهه 1990 ژاپن وارد دوره‌ای طولانی از رکود و رشد کند اقتصادی شد. دوره‌ای که بعدها به دهه‌های از دست رفته معروف شد. این اتفاق نگاه مردم به آینده رو تغییر داد. نسلی که قبلا مطمئن بود اگه سخت کار کنه زندگی بهتری خواهد داشت، آروم آروم داشت احساس ناامنی پیدا میکرد. امروز هم با وجود قدرت اقتصادی بالای ژاپن، بحران‌های جدی هم در این کشور وجود داره. اما با این حال کشور هنوز یکی از پیشرفته‌ترین اقتصادهای جهانی باقی مونده و خودش رو نگه داشته. ژاپن فقط کالا تولید نمیکنه، استاندارد برای دنیا تولید میکنه و ساختن استاندارد نوعی وظیفه ژاپنی ها شده برای دنیای امروز. قطارهای سریع السیر، رباتیک، خودروهای کم مصرف، بازیهای ویدئویی، تکنولوژی الکترونیک بخشی از نفوذ بسیار شدید ژاپن در جامعه جهانی شدند. قطارهای ژاپنی که با سرعت بالا و دقت تقریباً بی‌نقص حرکت می‌کنند، فقط وسیله حمل و نقل نیستند، نماد فلسفه ژاپنی نظم و کارایی‌اند. اما پشت این تصویر موفق جامعه‌ای هم وجود داره که با فشار طبقاتی و روانی هم روبروه. ژاپن نسبت به کشورها از نابرابری اقتصادی بسیار بسیار کمتری برخورداره، اما فشار هزینه زندگی در شهرهای بزرگ مخصوصا توکیو بسیار بالاه. توکیو یکی از 10 شهر گرون دنیاه، در 35 سال گذشته در همین رده باقی مونده. خیلی از جوانها احساس میکنند رسیدن به زندگی پایدار سخت‌تر از نسل قبل شده. خونه ها کوچکتر شدن، امنیت شغلی کمتر شده و آینده مبهمتر به نظر میرسه. طبقه متوسط هنوز ستون اصلی جامعه ژاپنه، اما دیگه انقدر قابل اعتماد نیست آینده براشون. اون آینده‌ای که اعتماد مطلق دهه‌های 60 70 و 80 داشتن توی نسل جدید وجود نداره. اونها بیشتر دارن به آینده به شکل تهدید و فرصت همزمان نگاه میکنن. حتی در کشوری به این ثروتمندی پدیده‌هایی مثل کار بیش از حد، افسردگی و انزوای اجتماعی بخشی از واقعیت زندگی مدرن کشور شده. شاید مهمترین ویژگی اقتصاد ژاپن این باشه که این کشور یکی از پیشرفته‌ترین جوامع جهان رو ساخت، اما بهای اون رو با فشار روانی و فرسودگی چند نسل پرداخت کرد. و همین اقتصاد عظیم و صنعتی بعدها در منابع طبیعی محدود، وابستگی به انرژی و نقش جهانی ژاپن در صنعت و صادرات خودش رو عمیق‌تر نشون داد. کشوری که بدون داشتن منابع بزرگ طبیعی تبدیل به غول اقتصادی جهان شد. ژاپن یکی از عجیب‌ترین قدرت‌های اقتصادی جهان از این لحاظ که این کشور تقریباً هیچ وقت منابع طبیعی عظیمی نداشته، اما تونسته یکی از بزرگترین ماشین‌های صنعتی تاریخ رو بسازه. ژاپن نه مثل کشورهای خاورمیانه نفت فراوان داشته، نه مثل روسیه سرزمین عظیم و غنی، نه مثل بعضی قدرت‌های صنعتی منابع معدنی گسترده. در واقع در تمام موارد ژاپن دچار کمبود شدیده و سرنوشت تاریخ ژاپن از همینها نشأت گرفته شده. شاید همین کمبود مردم و دولت رو مجبور کرد روی چیزهای دیگه‌ای سرمایه گذاری کنند: دانش، فناوری، نظم و صنعت. بعد از جنگ جهانی دوم ژاپن فهمید اگه بخواد زنده بمونه باید به یکی از دقیق ترین و پیشرفته ترین اقتصادهای جهان تبدیل بشه و همین اتفاق هم افتاد.
کشور آروم آروم به تبدیل به کارخونه آینده برای کل دنیا شد. صنعت خودرو یکی از مهمترین ستونهای اقتصاد ژاپنه. شرکت‌هایی مثل هوندا، تویوتا و نیسان فقط خودرو تولید نکردند. استانداردهای جدیدی برای کیفیت و مهندسی ساختند. ماشین ژاپنی در ذهن جهان تبدیل به نماد دوام، دقت و تا حد زیادی اعتماد شد. اما ژاپن فقط خودرو نساخت. در دهه‌های پایانی قرن بیستم کشور یکی از رهبران صنعت الکترونیک شد. پاناسونیک، سونی، توشیبا و برندهای دیگه نسل‌های مختلفی از تکنولوژی مصرفی رو وارد خونه‌های تمام مردم جهان کردند. از واکمن گرفته تا کنسول‌های بازی، دوربین‌های دیجیتال بخشی از خاطره جهانی تکنولوژی ژاپنیه. در کنار اون صنعت رباتیک و فناوری پیشرفته هم به یکی از نمادهای آینده کشور تبدیل شده. ژاپن سالها روی اتوماسیون و ربات‌ها سرمایه گذاری کرده، بخشی که به خاطر روحیه تکنولوژیک جامعه و نظم اون به شدت پیشرفت کرده. و یکی از دلایل دیگه پیشرفت این موضوع این بوده که ژاپن میدونه در آینده دچار کمبود جمعیت و بحران نیروی کار خواهد شد. امروز در بعضی کارخونه‌ها و حتی فروشگاه‌ها ربات‌ها بخش عادی از زندگی مردم شدن. اما پشت این قدرت صنعتی یک واقعیت مهم وجود داره. ژاپن شدیداً به واردات وابسته است. مهمترین وارداتی که این کشور به اون وابسته است نفت و گازه. برای همین امنیت انرژی همیشه یکی از حساس‌ترین مسئله‌های ژاپن بوده. بعد از زلزله و سونامی عظیم سال 2011 نیروگاه فوکوشیما دچار بحران هسته‌ای شد و کشور وارد یکی از بزرگترین شوک‌ها بعد از جنگ جهانی دوم شد. این حادثه فقط یک فاجعه صنعتی نبود، اعتماد جامعه به امنیت تکنولوژی رو هم تا حد زیادی لرزوند. با این حال ژاپن همچنان یکی از پیشرفته‌ترین و زیرساخت‌ترین صنعت‌های دنیا رو داره. قطارهای این کشور بنادر فوق مدرن، کارخانه‌های دقیق و شبکه لوجستیکی عظیمی ایجاد کردند که بخشی از ستون اقتصاد کشور شده. صادرات ژاپن فقط کالا نیست، نوعی تصویر فرهنگی هم هست. وقتی مردم جهان از دقت، نظم و کیفیت حرف میزنن، ناخودآگاه بخشی از ذهنشون به ژاپن میره. حتی صنعت سرگرمی کشور هم تبدیل به صادرات جهانی شد. انیمه، بازی‌های ویدئویی، فرهنگ پاپ ژاپنی میلیاردها میلیارد دلار ارزش اقتصادی و فرهنگی برای کشور ایجاد کرد. اما شاید مهمترین ویژگی اقتصاد صنعتی ژاپن رابطه اونا با کمالگرایی باشه. در بسیاری از کارخونه‌ها و شرکت‌های ژاپنی جزئیات اهمیت فوق‌العاده‌ای دارند. این فرهنگ کیفیت خارق‌العاده‌ای ساخته که همزمان فشار روانی بزرگی هم برای سازندگانش ایجاد کرده. شاید مهمترین حقیقت درباره صنعت ژاپن این باشه که کشوری بدون منابع طبیعی خودش رو به قدرت اقتصادی تبدیل کرد، اما بهاش رو با فشار، رقابت و کار بیوقفه چند نسل پرداخت کرد که اون نسل از فداکارترین نسل‌های کشور ژاپن محسوب میشن. ژاپن کشوریه که بعد از جنگ جهانی دوم تصمیم گرفت جهان رو نه با ارتش بلکه با اقتصاد، تکنولوژی و مهمتر از همه با نفوذ فرهنگی تحت تاثیر قرار بده. اما پشت این تصویر آروم هنوز سایه تاریخ، جنگ و رقابت‌های قدرت بزرگ هم دیده میشه. ژاپن امروز یکی از مهمترین بازیگران سیاسی و اقتصادی آسیاست. کشوری که شاید کمتر از گذشته قدرت نظامیش رو نمایش میده، اما نفوذش در جهان عمیق و گسترده است. بعد از شکست در جنگ جهانی دوم، ژاپن وارد دوره‌ای شد که هویت سیاسیش کاملا تغییر کرد. قانون اساسی جدید کشور، مخصوصاً ماده 9، ژاپن رو از داشتن ارتش تهاجمی کاملا منع کرده. برای همین
کشور سالها خودش رو به عنوان یک قدرت صلح طلب معرفی کرد، مدلی متفاوت از آلمان نازی یا امپراتوری‌های نظامی قدیمی. اما واقعیت سیاست جهانی پیچیده‌تر از متون قانونه. ژاپن در قلب یکی از حساس‌ترین مناطق جهان قرار داره، کنار چین، روسیه، کره شمالی و تایوان. برای همین امنیت همیشه بخشی از اضطراب پنهان این کشور باقی موند. بعد از جنگ رابطه با ایالات متحده به مهمترین ستون سیاست خارجی ژاپن تبدیل شد. آمریکا نه فقط ژاپن رو بازسازی کرد، بلکه اون رو وارد نظم جدید جهانی هم کرد. امروز هم پایگاه‌های نظامی آمریکا در ژاپن بخشی حیاتی از استراتژی واشنگتن در آسیاست و هم برای ژاپن به عنوان سپر دفاعی و محافظ اصلی این کشور محسوب میشه. این اتحاد به ژاپن این امنیت رو داد و همزمان نوعی وابستگی به هر دو طرف ایجاد کرد. برای همین ژاپن همیشه میونه این دو تصویر که قدرتی مستقل و کشوری متحد اصلی آمریکا باشه در حال برقرار کردن تعادله. اما بزرگترین مسئله استراتژیک امروز ژاپن بدون شک چینه. رشد سریع چین تعادل قدرت در آسیا رو تغییر داد و ژاپن به خوبی میدونه که وارد دوره جدید از رقابت منطقه‌ای شده. اختلاف‌های تاریخی میون این دو کشور هنوز کاملا زنده است و کاملا احساس میشه. خاطره اشغال چین توسط ژاپن در جنگ جهانی دوم هنوز در حافظه سیاسی مردم چین و شرق آسیا حضور داره. هر بار که مسئله‌ای درباره تاریخ جنگ، معابد نظامی یا ارتش قدیم ژاپن مطرح میشه، بلافاصله تنش‌ها دوباره بالا میگیره. در کنار چین، کره شمالی هم یکی از نگرانی‌های دائمی توکیوه. آزمایش‌های موشکی پیونگیانگ بارها باعث هشدار امنیتی در ژاپن شده و مردم کشور گاهی مستقیما پیام هشدار حمله موشکی روی تلفن‌های همراهشون دریافت می‌کنند. برای نسلی که در کشوری صلح‌طلب بزرگ شده، این تهدیدها حس ناامنی عجیبی ایجاد کرده. اصلا مردم ژاپن دلایل اون رو نمیتونن درک کنن. اما ژاپن فقط درگیر این ترس یا امنیت نیست. ژاپن کشوریه که یکی از مهمترین قدرت‌های اقتصادی و تکنولوژی جهان امروزه و در نهادهای بین‌المللی نقش مهمی داره. عضویت در G7، نفوذ اقتصادی در آسیا و سرمایه‌گذاری‌های جهانی بخشی از قدرت نرم ژاپن رو شکل داده. در آفریقا و جنوب شرق آسیا هم ژاپن سالها از طریق پروژه‌های زیرساختی و اقتصادی نفوذ خودش رو گسترش داده. اما شاید مهمترین قدرت جهانی ژاپن همون قدرت فرهنگیش باشه. انیمه، بازی‌های ویدئویی، طراحی تکنولوژی و سبک زندگی ژاپنی تصویری ساخته که بدون نیاز به جنگ یا استعمار وارد ذهن نسل‌های مختلف در تمام نقاط جهان شده و اونها سعی دارن مثل اون زندگی کنن. این همون چیزیه که به اون قدرت نرم میگن و ژاپن دارای بیشترین نفوذ قدرت نرم در تمام کشورهای دنیاست. توانایی که باهاش جهان رو بدون شلیک گلوله برای دهه‌ها تغییر داد. شاید برای همین ژاپن امروز بیشتر از اون که ترس ایجاد کنه، کنجکاوی ایجاد میکنه. اما پشت این تصویر آروم، کشور داره کم کم تغییر میکنه. با افزایش قدرت چین، ناامنی منطقه باعث شده ژاپن احساس کنه که بودجه‌های نظامیش رو باید افزایش بده. درباره نقش آینده ارتش بحث‌های بسیار جدی شکل گرفته و ژاپن تصمیم گرفته رویکرد 50 سالش رو تغییر بده. برای بعضیا کشور باید قوی‌تر و مستقل‌تر بشه و برای بعضی دیگه همین مسیر میتونه خاطرات خطرناک گذشته رو زنده کنه. شاید مهمترین ویژگی نقش جهانی ژاپن همین باشه. کشوری که میون خاطره جنگ و ترس از آینده تلاش میکنه قدرتمند باقی بمونه بدون اون که دوباره شبیه گذشته تاریکش بشه.
پشت تصویر آروم و منظم و آینده‌نگر ژاپن تاریخی خوابیده که بارها با خون، آتش و فروپاشی نوشته شده. ژاپن کشوری نیست که فقط با تکنولوژی و انیمه ساخته شده باشه. بخش بزرگی از روح اون از شکست، ترس و بازسازی به وجود اومده. شاید تاریک‌ترین فصل تاریخ ژاپن زمانی آغاز شد که کشور از یک قدرت مدرن آسیایی آروم آروم به یک امپراتوری نظامی تبدیل شد. موقعی که نظامی‌ها قدرت اصلی مملکت رو به دست گرفتن. در اوایل قرن بیستم رهبران ژاپن باور داشتند که برای بقا و قدرت باید مثل امپراتوری‌های غربی عمل کنند. همین نگاه کشور رو وارد مسیر توسعه طلبی نظامی کرد. اشغال کره، حمله به چین و بعد از اون ورود به جنگ جهانی دوم بخشی از همین مسیر بود. در سال 1937 کشتار نانجینگ به یکی از سیاه‌ترین بخش‌های تاریخ شرق آسیا تبدیل شد. رویدادی که هنوز هم رابطه ژاپن و چین رو تحت تاثیر قرار میده. برای بسیاری از کشورهای آسیایی تصویر ژاپن آن دوره فقط تصویر یک قدرت صنعتی نبود. تصویر ارتشی بود که با خشونت وارد سرزمین‌های دیگه شد. اما پایان این مسیر برای خود ژاپن هم فاجعه بار بود. وقتی جنگ جهانی دوم به آخرین مراحل خودش رسید، شهرهای ژاپن زیر بمباران شدید قرار گرفتند. در حمله آتش‌زای توکیو در مارس 1945 بخش بزرگی از شهر در آتش سوخت و ده‌ها هزار نفر کشته شدند. اما جهان ژاپن رو بیشتر با دو نام به یاد میاره: هیروشیما و ناگازاکی. در اوت 1945 امریکا دو بمب اتمی روی این شهرها انداخت. تنها استفاده نظامی از سلاح هسته‌ای در تاریخ بشر همین مورد بود. در چند صدم ثانیه شهرها نابود شدند. آدمها در نور و گرما ناپدید شدند و ساختمانها فرو ریخت. نسلی از بازمانده‌ها سالها با بیماری و خاطره آن روز عجیب زندگی کردند. برای ژاپن این فقط شکست نظامی نبود، شوک وجودی بود. کشوری که خودش رو شکست ناپذیر تصور می‌کرد و توسط پروپاگاندا کاملا این به مردم القا شده بود، ناگهان فرو پاشید. اما جنگ تنها زخم تاریخ ژاپن نبود. طبیعت هم بارها کشور رو ویران کرد. زلزله بزرگ کانتو در سال 1923 توکیو و یوکوهاما رو نابود کرد و صدها هزار نفر یا کشته شدند یا بی خانمان. بعدتر زلزله و سونامی سال 2011 دوباره کشور رو وارد شوکی عظیم کرد. امواج سونامی شهرها رو بلعیدن و بحران هسته‌ای آغاز شد. حادثه‌ای که اعتماد مردم به امنیت تکنولوژی رو دچار خدشه کرد. اما شاید بعد از عمیق‌ترین بحران‌های ژاپن، اتفاقی که عجیبه سکوتیه که در این کشور شکل میگیره. چون اونها سکوت رو چیزی فراتر از صحبت نکردن میدونن. نوعی آرامش، تفکر و فرصت برای بلند شدن دوباره میدونن. بحران تنهایی، فشار کاری، افسردگی و خودکشی سالهاست بخشی از واقعیت جامعه مدرن ژاپن شده. در کشوری که نظم و کنترل اجتماعی اهمیت زیادی داره، خیلی از آدما دردهاشون رو پنهان میکنن. برای همین بعضی بحرانها دیر دیده میشن. در کنار این، ژاپن هنوز با حافظه تاریخی جنگ هم درگیره. در کشور نسل‌های جدید فاصله بیشتری با گذشته نظامی پیدا کردند، اما در چین و کره خاطره اشغال و جنگ هنوز زنده است و هنوز نفس کشیده میشه. هر بار که سیاستمداری از معبد یاسوکونی بازدید میکنه یا درباره تاریخ جنگ بحثی شکل میگیره، تنش‌های قدیمی به سرعتی عجیب غریب دوباره شعله‌ور میشه. شاید مهمترین ویژگی بحران‌های ژاپن همین باشه. اینکه کشور یاد گرفته حتی بعد از ویرانی کامل که شاید کمتر سرزمینی در دنیا تجربه کرده باشه، دوباره بلند بشه. بعد از بمب اتم، بعد از زلزله، بعد از فروپاشی کامل اقتصادی،
و حتی بعد از بحران‌های روانی نسل‌ها. اما بهای این بقا بسیار سنگین بوده برای اونا. برای همین پشت چهره آروم و دقیق ژاپن همیشه نوعی غم خاموش دیده میشه. حسی از اینکه زیبایی و نابودی توی این کشور همیشه به فاصله یک تار مو وجود داشته. ژاپن فقط با شهرها و تکنولوژی شناخته نمیشه. بخش بزرگی از تصویر جهانی ژاپن آدمهایی ساختنش که هر کدوم بخشی از روح عجیب و پیچیده این کشور رو به جهان نشون دادن. بعضی از اونها امپراتور بودن، بعضی نویسنده، بعضی مخترع و بعضی فقط خیال پردازانی که جهان رو تغییر دادن. اما شاید مهمترین چهره تاریخ مدرن ژاپن هیروهیتو امپراتوری باشه که کشور رو از دوران جنگ جهانی دوم رهبری کرد. نام او برای همیشه با تاریکترین و سرنوشت سازترین سالهای تاریخ ژاپن گره خورده. بعد از شکست او اولین امپراتوری بود که رسما اعلام کرد موجودی الهی نیست، لحظه‌ای که انگار بخشی از جهان قدیمی ژاپن فرو ریخت. در دوره مدرن‌تر هایائو تبدیل به یکی از مهمترین چهره‌های فرهنگی ژاپن شد. اون فقط کارگردان انیمیشن نیست، راوی روح ژاپنه. در فیلمهاش طبیعت، تنهایی، جنگ، کودکی و ترس از مدرنیته همه کنار هم زندگی میکنن. در ادبیات ژاپن نویسنده‌هایی داشت که تونست سکوت و تنهایی جامعه رو به زبان تبدیل کنه. شاید معروفترین این نویسنده ها موراکامی باشه، کسی که در رمان‌هاش آدم‌های تنها، شهرهای سرد و حس گم شدن در جهان مدرن رو به زیبایی روایت میکنه. کتاب‌های اون برای خیلی‌ها شبیه صدای آرام تنهایی ژاپنه. اما ژاپن فقط نویسنده و فیلمساز نداشت. در دنیای تکنولوژی چهره‌هایی مثل هوندا، موریتا بخشی از معجزه اقتصادی کشور رو ساختن. اونا فقط شرکت نساختن، تصویر جدیدی از ژاپن به جهان ارائه دادن. کشوری که بعد از جنگ نه با اسلحه بلکه با تکنولوژی وارد خانه‌های تمام مردم دنیا شد. در ورزش ژاپن چهره‌هایی داره که فراتر از قهرمان ورزشی هن. در بیسبال شوهی تبدیل به نماد نسل جدید ژاپن شد. ورزشکاری که هم در آمریکا درخشید و هم غرور ملی کشور را زنده کرد. و البته در دنیای تنیس اوساکا فقط یه قهرمان نبود، نماد نسلی بود که درباره فشار روانی، هویت و سلامت ذهنی حرف زد. اما شاید عجیبترین قدرت فرهنگی ژاپن در شخصیت‌هایی باشه که اصلاً واقعی نیستن. هلوکیتی، ماریو، پوکمون و ده‌ها شخصیت دیگه بخشی از فرهنگ جهانی امروزن. ژاپن تونست خیال و سرگرمی رو تبدیل به یکی از مهمترین ابزارهای نفوذ فرهنگی خودش به تمام جهان کنه. شاید مهمترین ویژگی چهره‌های مشهور ژاپن همین باشه. بیشتر اونها به نوعی میان دو جهان زندگی کردن عادت دارن. ژاپن کشوریه که انگار میونه رویاها و واقعیت ساخته شده. ژاپن رو نمیشه فقط دید، باید حسش کرد. توی این کشور حتی نور هم حالتی متفاوت داره و این واقعیته و باید این رو از نزدیک حس کنید. بارون روی خیابون‌های توکیو، مه روی کوهستان‌ها و سکوت روی معابد جوری نشستند که انگار همیشه دوام میارن. همون طوری که کنار هم قرار گرفتن و انگار جهان عمدن ژاپن رو به یک صحنه سینمایی طراحی کرده. اگه بخوایم تصویر احساسی ژاپن رو در قالب یک قاب خلاصه کنیم، شاید باید صبح زود کنار کوه فوجی بایستیم، کوهی که فقط یک آتشفشان نیست، بخشی از روح ملی کشوره. فوجی قرنها در شعر، نقاشی و افسانه‌های ژاپنی حضور داشته. در نگاه خیلی از مردم این کوه نماد سکوت، تعادل و رابطه انسان با طبیعته.
کشور روی کمربند زلزله ساخته شده و همین باعث شده زیبایی و ترس همیشه در فاصله خیلی نزدیکی کنار هم باشن. شاید به همین دلیل ژاپنی‌ها زیبایی رو انقدر موقتی و شکننده می‌بینن. بهار در ژاپن بیشتر شبیه یک مراسم احساسی ملیه تا فقط یک تغییر فصل. وقتی شکوفه‌های گیلاس شکوفه میدن، پارک ها پر از آدم میشه، مردم زیر درخت ها میشینن، غذا میخورن و فقط چند روز کوتاه سقوط آرام گلبرگ ها رو تماشا میکنن. برای خیلی از ژاپنی‌ها ساکورا فقط گل نیست، یادآور این حقیقته که زیباترین چیزها ماندگار نیستند و این نگاهی عمیق و بسیار عجیب برای مردم این کشور به وجود آورده که نسل به نسل منتقل شده و به دنیای مدرن هم رسیده. در کیوتو کوچه‌های سنگی، معبدهای چوبی و باغ‌های سنتی حس سفر در زمان رو میدن. گاهی صدای زنگ معبد یا عبور آروم یک راهب تمام شلوغی جهان مدرن رو خاموش میکنه. کیوتو بیشتر شبیه حافظه زنده ژاپنه تا یک شهر. در شمال کشور هوکایدو قرار داره، سرزمینی از برف، جنگل و سکوت، زمستان‌های سنگین و چشمه‌های آب گرم و طبیعت بسیار خشن. تصویری از این برای ما ساخته که توکیوی آینده نگر کاملا متفاوته. اما در جنوب دنیا اصلا متفاوت تر از چیزیه که از ژاپن دیدید. اوکیناوا با اون آبهای گرم و فضای گرمسیری محیطی بیشتر شبیه سینمایی به وجود آورده که میخواد تضاد ژاپن رو در چشم بیننده فرو کنه. در آثار فیلمسازهای ژاپن مثل آکیرا فقط داستان تعریف نمیشه، بلکه روح ژاپن به تصویر کشیده میشه. شاید چون در ژاپن طبیعت فقط پس زمینه نیست، بخشی از شخصیت واقعی کشوره که حتی توی شهرها و نگاه نسل‌های مختلف هم احساس میشه. ایستگاه‌های قطار، کوچه‌های بارونی، دستگاه‌های فروش خودکار در نیمه شب و نور پنجره‌های کوچیک آپارتمان‌ها همه بخشی از یک جهان احساسی هن. مهمترین ویژگی ژاپن اینه که این کشور میتونه همزمان آینده و خاطره رو با هم به وجود بیاره. در ژاپن ورزش فقط رقابت نیست، بخشی از فلسفه زندگیه. ژاپن کشوریه که در اون نظم، تمرین، تکرار و احترام حتی وارد زمین مسابقه هم شده. برای همین ورزش در ژاپن فقط درباره بردن نیست، درباره شخصیت، کنترل و انضباط هم هست. شاید به همین دلیل خیلی از ورزش‌های سنتی ژاپن حالتی آیینی دارن. در مسابقات سومو همه چیز معنا داره. سومو معروفترین ورزش سنتی کشوره. فقط کشتی نیست، بخشی از تاریخ و هویت فرهنگی ژاپنه. از ورود کشتیگیرها به میدون گرفته تا حرکات قبل از مسابقه، حتی سکوت و احترام تماشاگرها هم بخشی از این فضاست. کشتیگیرهای سومو برای خیلی از مردم فقط ورزشکار نیستن، ادامه سنتی قدیمی هن که هنوز در جهان فوق مدرن ژاپن رو زنده نگه داشته. اما ورزش مدرن ژاپن بعد از جنگ جهانی دوم شکل تازه‌ای پیدا کرد. بیسبال که از آمریکا وارد کشور شد، آروم آروم تبدیل به محبوب ترین ورزش ژاپن شد. امروز استادیوم‌های بیسبال بخشی از حافظه جمعی کشورند و بازیکنان جایگاهی شبیه اسطوره دارند. اما شاید مهمترین تغییر ورزشی ژاپن در دهه‌های اخیر رشد فوتبال بود. فوتبال تا چند دهه پیش در سایه بیسبال قرار داشت و اصلاً ورزش محبوبی در ژاپن نبود. اما با شکلگیری لیگ حرفه‌ای جی لیگ در دهه 1990 همه چیز تغییر کرد. نسل جدید آروم آروم فوتبال اروپا رو دنبال کرد و ورزشگاه‌های ژاپن پر از شور و نشاط شد. امروز
تیم ملی ژاپن فقط یک تیم آسیایی نیست، یکی از منظمترین و خطرناکترین تیم‌های قاره آسیا محسوب میشه. در جام جهانی 2022 وقتی ژاپن آلمان و اسپانیا رو شکست داد، جهان دوباره متوجه چیزی شد که سالها بخشی از شخصیت ژاپنیا بود: توانایی عجیبشون برای نظم، تمرکز، جنگیدن و فداکاری تا آخرین لحظه. اما چیزی که بیش از نتیجه ها جهان رو شگفت زده کرد، رفتار مردم بود. بعد از مسابقه ها، هواداران ژاپنی سکوها رو تمیز می‌کردند و بازیکنان رختکن رو مرتب تحویل می‌دادند. برای خیلی از مردم دنیا این رفتار عجیب بود، اما در ژاپن بخش طبیعی از فرهنگ اجتماعی و زندگی روزمره است. در مدارس کشور هم ورزش فقط فعالیت بدنی نیست، بخشی از آموزش شخصیت محسوب میشه. دانش آموزها در باشگاه‌های مدرسه ساعت‌های طولانی تمرین می‌کنند و یاد می‌گیرند چگونه برای تیم، نظم و هدف جمعی تلاش و فداکاری کنند. همین فرهنگ بعدها وارد محیط کار و جامعه خواهد شد. اما ورزش در ژاپن فقط درباره نظم نیست، گاهی راه فرار از فشار بی‌امان زندگی هم هست. در جامعه‌ای که کار، سکوت و کنترل احساسات اهمیت زیادی داره، ورزش جاییه که مردم میتونن هیجان و انرژی جمعیشون رو تخلیه کنن. استادیوم‌های ژاپن شاید به اندازه آمریکای جنوبی پر آشوب نباشه، اما شور عجیبی داره که در بسیاری از جاهای دنیا دیده نشده. شوری کنترل شده، دقیق و هماهنگ. هوادارها آوازها رو منظم میخونن، پرچمها هماهنگ حرکت میکنن و حتی هیجان هم در قالب نظم ژاپنی ظاهر میشه و این بسیار شگفت انگیزه که این نظمشون رو توی تمام موارد وارد میکنن. در کنار فوتبال و بیسبال، هنرهای رزمی هم هنوز بخشی از هویت کشورن. جودو، کاراته، آیکیدو فقط ورزش نیستن، نوعی فلسفه کنترل ذهن و بدنن که از ژاپن به تمام دنیا صادر میشن. در ژاپن مبارزه همیشه فقط درباره قدرت فیزیکی نیست، درباره احترام، تمرکز و خودکنترلیه. شاید مهمترین ویژگی فرهنگ ژاپن همین باشه، اینکه ورزش رو به بخشی از شخصیت ملی خودشون تبدیل کردن، نه فقط برای پیروزی، بلکه برای ساختن نظم، تحمل، هماهنگی و از خودگذشتگی. برای بخش بزرگی از جهان، ژاپن شبیه آینده‌ایه که زودتر از بقیه رسیده. ژاپن در ذهن میلیون‌ها نفر کشوریه که از قطارهای فوق سریع، ربات‌ها، خیابون‌های نئونی، انیمه، نظم عجیب و آدم‌هایی که انگار همیشه چند قدم جلوتر از زمان حرکت می‌کنن شکل گرفته. اما تصویر جهانی ژاپن قطعاً فقط درباره تکنولوژی نیست. برای خیلی‌ها ژاپن همزمان هم آرامشه، هم تنهایی، هم آینده است، هم سنت و هم سکوته و هم انفجار نور و تصویر. شاید هیچ کشوری به اندازه ژاپن نتونسته باشه این همه تضاد رو کنار هم بدون کوچکترین آسیبی نگه داره و بدون اینکه هویتش کوچکترین تغییری بکنه. این منحصر به فرد برای ژاپنه. در غرب، ژاپن سالها نماد آینده بود. از دهه 1980 به بعد، وقتی شرکت‌های ژاپنی جهان تکنولوژی و خودرو رو تسخیر کردند، خیلی‌ها تصور می‌کردند قرن 21 قرن ژاپن خواهد بود. حتی امروز هم وقتی مردم درباره نظم، کیفیت و دقت حرف میزنند، باز هم نام ژاپن خیلی زودتر از تمام نام‌ها وارد ذهن آدم‌ها میشه. اما ژاپن فقط با اقتصادش در حافظه جهان نمونده. قدرت واقعی اونا در فرهنگشونه. فرهنگی که با اون قدرت نرم تونستن در خونه تک تک انسانهای کره زمین وارد بشن. هیچ انسانی در کره زمین شاید وجود نداشته باشه که یک قطعه ای از فرهنگ ژاپنی یا ساخته های ژاپنی توی زندگیش نفوذ پیدا نکرده باشه. چیزهایی که مختص ژاپنی ها بوده و اونها به دنیا ارائه کردن. این همون چیزیه که این کشور رو به یکی از بزرگترین قدرت‌های جهان تبدیل کرده. اما تصویر ژاپن فقط رویایی یا براق نیست.
خیلی ها امروز ژاپن رو کشوری میبینن که پشت ظاهر منظمش با بحرانهای بسیار عمیقی روبروه. بحران تنهایی یکی از عجیبترین بحرانهاییه که شاید در خیلی از جاهای دنیا خنده‌دار به نظر برسه، اما بزرگترین بحران امروز دنیای ژاپن بحران تنهاییه. بعد از اون فشار کاری، جمعیت پیر و نسلی که آروم آروم داره از مدل سنتی فاصله میگیره، بحرانهای مراحل بعدی برای کشور ژاپن محسوب میشن. ژاپن هنوز برای جهان نوعی حس رمزآلود بودن رو نگه داشته و این شاید برای جهان امروز بسیار عزیز و غنیمت باشه. شاید چون برخلاف بسیاری از کشورها کاملا شبیه غرب نیست، مدرن ترین کشوره، اما تمام حافظه تاریخش داره توی فرهنگ و کف خیابونها نفس میکشه. در خیابون‌های توکیو ممکنه ربات ببینی، اما قطعاً چند قدم اون طرفتر معبدی 1000 ساله در سکوت ایستاده که بگه ژاپن تغییر نمیکنه. آینده ژاپن هم بیشتر شبیه خود این کشوره، آروم، پیچیده و پر از تضاد. ژاپن سالها نماد آینده در جهان بوده، کشوری که تکنولوژی، نظم و صنعت رو به سطحی رسوند که خیلی‌ها تصور کردن آینده دنیا رو باید اول توی ژاپن جستجو کنن و بعداً برای خودشون برنامه ریزی کنن. اما امروز خود ژاپن با سوال بزرگی روبروه: چگونه میتونه در دنیایی که مدام تغییر میکنه همچنان پیشرو باقی بمونه؟ مهمترین مسئله آینده ژاپن جمعیتشه. کشور یکی از پیرترین جمعیت‌های جهان رو داره و نرخ تولد سال‌هاست کاهش پیدا کرده. در بعضی شهرها و روستاها بسیار غم‌انگیز مدرسه‌ها در حال تعطیل شدنن. خونه‌های خالی بسیار می‌بینید و خیابون‌ها بسیار بسیار آرومتر از گذشته شدن. نسلی که بعد از جنگ ژاپن رو ساخت آروم آروم در حال ناپدید شدنه و نسل جدید نگاه کاملا متفاوتی به زندگی پیدا کرده. خیلی از جوانها دیگه حاضر نیستن مثل نسل قبلی تمام زندگیشون رو وقف کار کنن. ازدواج دیرتر شده، فرزندآوری به شدت کمتر شده و فردگرایی آروم آروم وارد جامعه‌ای شده که سالها بر پایه جمع‌گرایی ساخته شده بود. اگه این روند پیدا کنه، ژاپن با بحران نیروی کار و فشار اقتصادی بزرگتری در آینده روبرو خواهد شد. برای همین این کشور به شدت روی فناوری رباتیک و هوش مصنوعی سرمایه گذاری کرده و اصلا به نوعی خودش جزو به وجود آورندگان رباتیک و هوش مصنوعی بوده، چون ژاپن قبل از هر کشوری کمبود نیروی کار برای آیندهش رو به خوبی احساس کرده. در جهانی که خیلی از کشورها هنوز درباره آینده ربات‌ها حرف میزنن، ژاپن سالهاست داره با ربات‌ها زندگی میکنه. شاید آینده ژاپن بیشتر از هر کشور دیگه‌ای با رابطه انسان و تکنولوژی گره بخوره. اما مسئله فقط اقتصاد نیست. ژاپن باید تصمیم بگیره آیا میخواد همچنان جامعه‌ای بسته نسبت به مهاجرت باقی بمونه یا نه. سالها کشور ترجیح داد هویت فرهنگیش رو حفظ کنه و از مهاجرت گسترده حمایت نکنه و اون رو بسیار محدود نگه داره. اما حالا کاهش جمعیت و کمبود نیروی کار این مدل رو بسیار سخت کرده. در سیاست جهانی هم آینده ژاپن حساس‌تر از همیشه به نظر میرسه. قدرت گرفتن چین، تنش‌های منطقه‌ای و بحران‌های امنیتی شرق آسیا به خصوص کره شمالی فشار زیادی روی توکیو داره وارد میکنه. ژاپن سالها سعی کرد تصویر کشوری صلح طلب رو حفظ کنه، اما امروز بحث درباره افزایش قدرت نظامی و نقش ارتش دیگه یک بحث سیاسی نیست، بسیار جدی‌تر از گذشته شده و ژاپن مجبور اونو تغییر بده. برای نسلی که با خاطره جنگ جهانی دوم بزرگ شده این تغییرات حساس بسیار ترسناکه.
از طرف دیگه‌ای رابطه با ایالات متحده همچنان ستون اصلی امنیت کشور باقی خواهد ماند. ژاپن به هیچ عنوان حاضر به فاصله گرفتن از امریکا نیست، اما جهان در حال تغییره و ژاپن میدونه شاید در آینده مجبور باشه نقش خودش رو کمی مستقل‌تر بازی کنه. در اقتصاد هم رقابت جهانی شدیدتر شده. کره جنوبی، چین و شرکت‌های فناوری جدید دیگه اجازه نمیدن ژاپن مثل دهه‌های طلایی گذشته بدون رقیب بدرخشه. اما ژاپن هنوز چیزهایی داره که بسیاری از کشورها ندارن. بزرگترین بزرگترین دارایی ژاپن که تمام دنیا چشم به اون دوخته اعتماد جهانیه. ژاپن چیزی داره که از قدرت نفوذ خودش به دست آورده. اعتماد جهانی چیزیه که ژاپن ذره ذره ساخته و میتونه با اون تا قرنها بر دنیا حکومت کنه. وقتی مردم جهان درباره کیفیت، نظم، امنیت و دقت فکر میکنن، با فاصله بسیار زیاد ژاپن توی چشمشون و ذهنشون میاد. هنوز در ذهن تمام مردم دنیا، در ضمیر ناخودآگاهشون ژاپن با احترام گفته میشه. در فرهنگ هم نفوذ کشور قطعا ادامه خواهد داشت. اما شاید مهمترین سوال آینده ژاپن یک سوال انسانی باشه. آیا کشوری که این همه روی نظم، کار و کنترل ساخته شد میتونه دوباره برای آدمهاش آرامش و تعادل بسازه؟ آیا کشوری که این همه برای ساخته شدن چند نسل رو هزینه کرد میتونه از چیزی که ساخته حمایت بکنه و حداقل برای نسل‌های بعدی آرامش واقعی به وجود بیاره؟ چون پشت تکنولوژی و موفقیت جامعه‌ای وجود داره که سالها زیر فشار زندگی کرده. شاید آینده واقعی ژاپن نه در ربات‌ها و کارخونه‌ها، بلکه در پیدا کردن تعادل تازه‌ای میان انسان، کار و زندگی باشه. و شاید مهمترین ویژگی ژاپن همین باشه، کشوری که بارها خودش رو از نو ساخت و هر بار کاملتر ساخت. بعد از جنگ، بعد از فروپاشی، بعد از بحران، بعد از تنهایی مدرن، برای همین جهان هنوز هم به ژاپن فقط نگاه میکنه. نه فقط چون پیشرفته است، بلکه چون انگار همیشه در حال جنگیدن با آینده خودش برای ساختن اونه. شاید ژاپن دیگه تنها نماد آینده در جهان نباشه، اما هنوز یکی از معدود کشورهاییه که وقتی به اون نگاه میکنی احساس میکنی آینده قبل از رسیدن به بقیه از اونجا عبور کرده. سپاسگزارم که تا اینجا کنار ما باقی موندید. من کیارش هستم و اینجا کیا مدیا بود.